آبرو هرچی کفترباز میبرن. کفتربازی اینجوری نیست، عشق‌بازیه. یه جمله راجع به کسایی که مخالف کفتربازی هم بخوای بگیش. خیلی بی‌تربیتن همشون، چون الکی بهتون میزنن، خودشون دور از جون همه کاری میکنن، به ما که میرسن ما میشیم ولی ما کاری به کسی نداریم، ما سرمون تو آسمونه. آسمونه سر به هوایی. نه سر به هوام نیستیم، حواسمون به زندگیمون هست، ولی سعی میکنیم رو اصول کار کنیم. چند تا بچه‌ای که میان بالا پشت اونا آبرو هرچی کفترباز میبرن. کفتربازی اینجوری نیست، عشق‌بازیه.